امروز 20 دسامبر، کریسمس تقریبا چند روز دیگه بیشتر نمونده که برسه و خب اینجا هم مثل ایران روزهای قبل از عید خیلی ها میرن مرخصی. اکثر شرکت‌های کانادایی شما نمیتونید مرخصیتون رو اگر در طول سال نگیرید منتقل کنید به سال بعد و حتی این امکان رو ندارید که بتونید مرخصیتون رو پولش رو بگیرید از شرکت. به خاطر همین اکثر کارمندایی که در طول سال مرخصیاشون رو به صورت کامل استفاده نکردن تو این چند روز آخر دیگه مجبورن که استفاده بکنن و به خاطر همینم خیابونا بسیار خلوته. صبح‌ها که میریم سر کار من معمولاً در حالت عادی بین 35 تا 45 دقیقه در راه هستم برای اینکه برسم به سر کارم، ولی توی این روزها یه چیز حدود 20 دقیقه طول میکشه تا برسم. ترافیک خیلی کمه و بسیار عالی و لذت بخشه. کاش همیشه اینطوری بود. هوای تورنتو یه چیز حدود 10 روز پیش خیلی سرد شد و می‌دونید اینجا ما توی کانادا 2 مپ هست داریم وقتی می‌خوایم در مورد هوا صحبت بکنیم. یکی درجه حرارت یا همون تمپرچر هست و دیگری ریل فیل یا اون چیزی هستش که شما واقعا احساس میکنید. به خاطر بادهای زیادی که ما اینجا در تورنتو داریم معمولا در فصل زمستون ریل فیل یا اون چیزی که شما احساس میکنید بسیار بسیار کمتر از درجه حرارت واقعیه. مثلا امروز الان درجه حرارت 1.5 درجه بالای صفره ولی ریل فیل -9 به خاطر باد. یکی دو هفته گذشته هوا در تورنتو خیلی سرد شده بود به نحوی که ریل فیل به منهای 22 و منهای 23 هم رسید. درجه حرارت چیزی بوده منهای 15 منهای 16 اینا بود. ولی خوشبختانه دوباره یه ذره هوا بهتر شده و الان که نزدیک کریسمس هستیم درسته که الان داره برف میاد. برف خیلی سبکیه البته، ولی خب همونجوری که گفتم الان 1.5 درجه بالای صفر هستیم و ریل فیلمون هم منهای 9 هست. خب رسیدم، تقریبا 17 دقیقه تو راه بودم. رکورد خوبی بود، فکر نمی کنم دیگه بتونم این رکورد رو بشکنم. تورنتو بیشتر مواقع در یک جای تورنتو ما عملیات عمرانی داریم، کارهای ساخت و ساز جاده‌ای داریم که باعث میشه که ترافیک زیادی داشته باشیم در خیلی از مواقع. که از نمونه هاش همین الانه، با اینکه هوا خیلی سرده و الان فصل کانستراکشن نیست ولی خب دارن اینجا عملیات عمرانی انجام میدن روی جاده. نگاه بکنید، باعث ترافیک زیادی شده. مدت طولانیه که فرصت نکردم درونم رو هوا کنم. امروز فکر کنم فرصت خوبی باشه، هوا خوبه. الان منهای 2، ریل فیل هم تقریبا منهای 9. جایی که الان هستم یه ویو بسیار زیبا از داونتاون شهر تورنتو داریم. فکر میکنم با درون خیلی خوشگل تر بشه.
اینجا مه‌آلوده، خیلی ساختمان‌های داونتاون تورنتو از اینجا خوب دیده نمیشه، ولی خب خیلی زیباست. توی زمستون به خاطر نمک و شنی که توی جاده ها میریزن برای اینکه یخها رو آب بکنن، همه ماشینا اینجا خیلی زود کثیف میشن و همه چیز خاکستریه. به خاطر همین رفتن به کارواش یکی از واجباته و تون آدم باید به کارواش بره. حالا من اومدم که ماشین رو ببرم کارواش، با اینکه هوا هنوزم خیلی خوب نیست، ابریه و امکان بارش بازم وجود داره، ولی حداقل اینکه این نمک‌ها و شن‌هایی که روی رنگ ماشین هست برای ماشین ضرر داره و بهتره که زودتر پاک بشه. خب وقت اینه که یکم خرید بکنیم. یه سری چیزا تو خونه لازم دارم که باید بخرم. اومدم سوپرمارکت مترو برای خرید کردن. دوستان الان با مادرم در تهران در تماس بودم. ظاهرا ایران زلزله اومده تهران 5.2 ریشتر.
اینجوری که من متوجه شدم ظاهرا خرابی چیزی توی تهران به وجود نیاورده و مرکز زلزله غرب تهران بوده، ولی خب امیدوارم چیز خاصی نشده باشه، امیدوارم به خیر بگذره. این زلزله ها مثل که ایران رو ول نمیکنه، اول کرمانشاه و حالا هم اینجا، و امیدوارم که حالا این زلزله 5.2 ریشتر زلزله اصلی باشه و پس لرزه های شدیدتر از این نداشته باشه. امیدوارم به خیر بگذره. وقت اینه که یه ذره آنباکسینگ انجام بدیم و چیزی که تازه خریدم رو بازش کنم. خب این اسکرین پروتکتور یا محافظ صفحه نمایشه برای دوربین سونی A7R2. این هم باید باتری و شارژر باشه. اینها هم تبدیل پیچ 1/4 به 3/8 و برعکس برای دوربین و سپایه استفاده میشه. خب یه دستمال تمیز کننده لنز هم داخلش هست، اما ببینیم داخل این باتری و شارژر چیا هست. خب 1 سال گارانتی داریم. این شارژره. حسنش به اینه که پورت مایکرو یو اس بی داره، با یه کابل مایکرو یو اس بی بدون برق هم میشه شارژش کرد. و اینها هم باتریا، هم کابل مایکرو یو اس بی که داخلش هست. خب این چیزایی که من برای دوربینم گرفتم خیلی میتونه کمکم بکنه. کسانی که با دوربین سونی کار کرده باشن میدونن که دوربینای سونی باتری خیلی خوبی ندارن و بیشتر از 1 ساعت نمیشه باشون با کیفیت 4K ضبط کرد. و خب خیلی مواقع پیش میاد که شما دوربینتون روشنه، یا دارید عکس میگیرید یا حالا دارید کارهای دیگه ای انجام میدید و خب این داره باتری مصرف میکنه و الزاما این نیستش که شما 1 ساعت رو میتونید باش فیلم ضبط بکنید. چیز دیگه ای که هستش اینه که من این دوتا باتری که خریدم خب افتر مارکت سونی نیست، از آمازون خریدم، ولی کوالیتی خوبی داره و حالا ممکنه طول عمرشون به اندازه باتری خود سونی نباشه، ولی حالا یک کمی هم که کمتر باشه میشه باش ساخت. اما چیز مهمی که هستش اینه که این شارژری که خریدم در حقیقت 2 تا باتری رو همزمان میتونه شارژ بکنه و مایکرو یو اس بی هم ساپورت میکنه. پس با استفاده از یه پاور بانک و یه کابل مایکرو یو اس بی من همزمان میتونم 2 تا از باتریام رو وقتی که بیرون هستم و دسترسی به برق ندارم شارژ بکنم و خب این میتونه خیلی به من کمک بکنه. خب دوستان، این اولین قسمت از ولاگ های من به زبان فارسی بود. امیدوارم که خوشتون اومده باشه. من یه چنل یوتیوب دارم که به زبان انگلیسی هست، یه چنل هم به زبان فارسی دارم که حالا این اولین ویدیوش خواهد بود. اگر تونستید از طریق یوتیوب با کیفیت خیلی خوب این ویدیوها رو تماشا کنید که خیلی بهتره، و اگر هم نه من سعی میکنم این ویدیوها رو روی تلگرام و اینستاگرام هم بذارم، ولی خب قطعا کیفیتشون نمیتونه به خوبی یوتیوب باشه، ولی خب اشکال نداره، حداقل اینکه میتونم ویدیوهام رو شیر کنم و شما عزیزان میتونید ببینید این ویدیوها رو.
امیدوارم که از دیدنش لذت برده باشید. سعی میکنم که از این به بعد هم ویدیوهای فارسی بیشتری براتون درست بکنم، اما همه چیز بستگی به بازخوردی داره که از شما میگیرم. اگر دوست دارید که من ویدیوهام رو به زبان فارسی هم تهیه بکنم، لطفاً ویدیوها رو شیر کنید، دوستان بیشتری بتونن این ویدیوها رو ببینن و من اگر ببینم که استقبال خوبی شده از این ویدیوها، این انگیزه‌ای برای من میشه که بتونم این ویدیوها رو ادامه بدم. ممنون از حمایتتون. شب و روزتون خوش. بدرود.